ابتدا زمینه تابلو رو رنگ میکنیم. برای اینکه رنگ زمینمون یک دست بشه، رنگ توسی رو روی پالتمون درست میکنیم. برای درست کردن رنگ توسی، رنگ مشکی و سفید رو با هر نسبتی که دوست داریم به سلیقه خودمون درست میکنیم. برای ترکیب رنگ همیشه یادتون باشه که از کاردک استفاده کنید و خوب رنگ ها رو با هم مخلوط کنید. چون با قلمو رنگ ها به خوبی کاردک مخلوط نمیشه. ضمن این که رنگتون توی قلمو خیلی میمونه و حروم میشه. برای رنگ کردن زمینه کار با رنگ اکریلیک، اول با اسپری روی بومتون آب اسپری کنید که قلموتون روی کار خوب حرکت کنه و رد قلموتون روی کارتون باقی نمونه. اگه دیدید با یک بار رنگ کردن هنوز پوشانندگی رنگتون خوب نیست و پارچه بومتون مشخصه، یه بار دیگه رنگ کنید. ولی تو دست دوم دیگه آب روی بومتون اسپری نکنید، چون ممکنه رنگ قبلی رو بلند کنه. و حتماً بذارید دست اول کامل خشک بشه، بعد دست دوم رو بزنید. اگه دیدید قلموتون توی دست دوم روی کارتون حرکت نمی‌کنه، به قلموتون یکم آب بزنید. روی رنگ هاتون هم که روی پالت گذاشتید همیشه آب اسپری کنید که خشک نشه. وقتی زمینه ای کارتون رو رنگ کردید، بذارید کامل خشک بشه. توی این مرحله طرحتون رو روی بوم بکشید و وقتی طرحتون رو کشیدید، حالا با استفاده از کاردک تکسچرتون رو به شیوهی که دارم انجام میدم روی طرحتون میکشید.
اگه دوست دارید برجستگی کارتون بیشتر بشه، از تکسچر بیشتری استفاده کنید. ولی یادتون باشه که اگه از بعضی از تکسچرها مثل تکسچر بسکت استفاده میکنید، لایه ضخیم استفاده نکنید، چون تکسچرتون بعد از خشک شدن ترک میخوره. پس اگه دوست دارید برجستگی کارتون بیشتر باشه، از تکسچری استفاده کنید که اگر از مقدار زیادی از تکسچر روی بومتون استفاده میکنید، مطمئن باشید ترک نمیخوره. وقتی تکسچرتون رو روی طرحتون گذاشتید، حالا با استفاده از نوک کاردکتون به شیوهی که میبینید روی تکسچرتون طرح پر رو ایجاد میکنید. برای این کار از کنار کاردک استفاده نکنید. از همون نوک کاردک و همون در حالت عادی که به سمت پایین هست، کاردک رو روی تکسچرتون بکشید. اگه میخواید طرحتون به بیرون پر کشیده بشه، از وسط پر کاردک رو به طرف بیرون بکشید. ولی اگه دوست دارید کناره‌های طرحتون صاف باشه، از کناره طرح کاردک رو به سمت وسط بکشید.
وقتی همه طرحتون رو با تکسچر انجام دادید، بهش زمان بدید تا کامل کامل خشک بشه.